با سلام. تو این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه ASUS X550cc رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتریمون رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتریمون رو دستگاه باشه برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنیم به این صورت. رم ما در این قسمت قرار داره که شروع میکنیم به باز کردن پیچای قاب کف دستگاه. رم این مدل دستگاه رم DDR3 PC3L هستش که در پایین این ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا درب قاب رو به صورت کشویی جدا میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیومون توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.